در جنوب ایران لنج و لنجسازی سینه به سینه و دست به دست به اینجا رسیده. از زمان حضرت نوح تا زمان حال این لنج ها ساخته می شدن. کسی می دونه سرنوشت این لنج ها چی میشه؟ پس بزن با هم بریم. ما یه لنج بی کسام با تو به ساحل میرسم، سی دیدنت دل واپسم یا ما یه لنج بی کسام با تو به ساحل میرسم.